صورت بسریش هم حالا یه دونش که فعلا مشخص. چای هم خیرات کن خانم آقا چای هم خیرات نمانی 300 مثلا خیلی
طرف باقلوا گسه هم بفهمید çeksene şöyle. بفرمایید. مشروعی خونه کنید. جا هم میفته جا هم میفته خود چیزم بزار زمین آتیش کن بیا حرف نمیره به خرج دلم اینطور این دل دیوونه حالیش کن بیا
چطوری باشین کنه؟ نه دیگه تا الان دوباره یه روز قرار چهار نفر نازنین
این اکرم حریف نبود نه نگرفتی؟